درود دوباره به دوستان در کارگروه اندیشه جنبش رنسانس یا نوزایی ایرانی. جستار کوتاه ولی بسیار مهمی در پیوند با به کارگیری اصطلاحات رایج و مرسوم در فرهنگ سیاسی و اجتماعی غرب باختر زمین در مجامع ایرانی یا در نوشته ها یا در برنامه های تلویزیونی ایرانی یا به هر حال در فضای سیاسی و فرهنگی و اجتماعی ایرانیانه که به نظر میاد که اگر که بهش نپردازیم میتونه در سالهای در پیش هم خیلی انرژی همه رو بگیره و افراد رو وارد گفتگوها و بحثایی بکنه که اصلا موضوعیت نداره، یعنی آغاز اون بحث و در حقیقت مناظره اشتباه دیگه، چه برسه بخواد به نتیجه گیری برسه. وقتی صحبت از اصطلاحات برخی از اصطلاحات رایج در مغرب زمین میکنم، براتون مثال بزنم که مطلب روشن بشه. مثلا مطلب ریسیسمه که حالا به نادرستی به نژاد پرستی برگردان شده، حالا شاید از نظر مفهوم به نژاد ستیزی نزدیکتره، ولی من اصلا میگم ریسیسم. یا مفهومی مثل راست افراطی یا مفاهیمی مثل آپارتاید. حالا من حتی دیدم بعضی از این به اصطلاح روشنفکر نمایان از واژه آپارتاید قومی یا آپارتاید زبانی استفاده میکنن که دیگه واقعا اوج بیمایگی این آدم ها رو میرسونه. اصل قضیه این است که این اصطلاحاتی است که در غرب رایج شد برای اینکه غرب یه تجربه رو در پیوند با این مفاهیم پیدا کرد، حالا یا 100 سال پیش یا 50 سال پیش یا 200 سال پیش، و چون تجربیات تلخ و شیرین رو با این مفاهیم پیدا کرد آمد و به اصطلاح اینو وارد فرهنگ سیاسی خودش کرد. ما هم اومدیم پیش از انقلاب یه مقدار کمتر، ولی پس از انقلاب به خاطر موج مهاجرت ایرانیان به برون مرز به ویژه باختر زمین، این برگرفتن درست و نادرست این عبارت ها و ترکیب ها و به کار بردنش برای ایران و جامعه ایرانی هم برای ما واقعا یکی از اون مشکلاتی شد که تو حوزه اندیشه که ما پر از گرفتاری و در حقیقت دیلما هستیم، این یکی هم رفت روش. جریان به چه صورته؟ در فرض کنید افریقای جنوبی نظامی است که بهش میگن نظام آپارتاید، یعنی بین شهروندانش تفاوت میذاره، میذاشت الان که خب از میان رفته، و سفید پوستان حقوق بسیار بالاتری و از سیاه پوستان دارا بودن. خب به خاطر اختلاف رنگ پوست یه عده از شهروندان شامل تبعیض میشدن و عده دیگری از مزایا و امکانات بهتری برخوردار میشدن یا قوانین با اونها این مقدار مهربانتر بود. خب جهان اینو محکوم میکرد، افریقای جنوبی ایزوله شد، نهایتا هم چند دهه پیش به هر حال کشور اصلا پاشید و نظام آپارتاید سقوط کرد و کشور افتاد دست به اصطلاح سیاه‌پوستان عملا. و اون آپارتایدی که به معنای تبعیض به خاطر رنگ پوست بود یه اصطلاحی شد. حالا کسی که می آید در کشور من و شما که ما اصلا اصولاً رنگین پوستی به اون صورت تو ایران ندیده بودیم که بخوایم که نسبت بهش تبعیض داشته باشیم یا نداشته باشیم، میاد این مطالب رو عنوان میکنه، این در حقیقت برای کشوری مثل ایران که هزار تا مشکل داره و مشکلاتش خیلی به اندازه کافی هم هست، میاد مشکل 1001 هم ایجاد میکنه. چه آپارتایدی، چه تبعیضی فرض کنیم نسبت به یه نفر که یکم سبزه تره انجام شده در ایران یا یه نفری که رنگش روشن تره. ما این بحث رو تو ایران نداشتیم. ما یه جمعیت بسیار بسیار کم سیاه چرده‌ای هم که داشتیم احتمال زیاد برمیگرده به
دوره که پرتغالیا به خلیج فارس می آمدن و مقداری از برده های زنگبار و سواحل افریقا رو می آوردن، اینا موندگار می شدن، بعد هر حال به مرور ایرانی شدن، هموطنان عزیز ما شدن، زاد و ولدم با دیگر ایرانیان کردن و شما دیگر هم منصورت چیزی نمی بینی. اگرم بوده اینها مورد تبعیض یا مورد فشار نبودن. پرتغالی های ناوردن، ما این کار نکردیم، بعدم که اینجا موندن که هموطن ما شده. در نجه ما برای مشکلی که نداریم، چون بنز کافی مشکل داریم، میریم خودمون یک صورت مسئله نمیسیم، برای خودمون یک مشکل ایجاد میکنیم و بعد این میگیم تو بحثا و بعد یکی میاد میگه مثلا آپارتاید فرض کنید جنسیتی. خب تبعیض بین زنان و مردان، این اسمش آپارتاید نیست، اینم بر اساس فرهنگ ایران نیست بلکه بر اساس سنت اسلامی است. این وسط ما چرا باید الان هزینهشو بدیم و درگیریشو پیدا کنیم؟ یا آپارتاید زبانی، به گونه‌ای دارن میگن انگار مثلا یه عده‌ای که زبانشون مثلا فرض کنید فارسی نبوده با عده‌ای که زبانشون فارسی بوده اونا کنار هم نشستن تشکیل یک کشور متحد رو دادن، حالا میگن شما نسبت به ما تبعیض دارید. این زبان از دل یه سری رخدادهای طبیعی تاریخی بیرون آمده به عنوان زبان ملی ما. این با بخشنامه زبان ملی نشده، این با حسب الامر فلان کس یا فلان حزب یا فلان شخص زبان ملی نشده. این همون موقع هم که در دوره ساسانیان پیش از اسلام ما زبان معمولا زبان دولتیمون پهلوی بود و مردم خب هر جای ایران بودن عموما پهلوی رو بلد بودن، این زبان هم به عنوان دری وجود داشت در خراسان بزرگ. بعدا شرایط به گونه‌ای شد واسه به هر حال توانایی که زبان داشت و اینکه این مقدار از نظر جغرافیایی دورترین جغرافیا رو به خلافت اسلامی داشت، تونست دووم بیاره و تونست عملا همه ایران رو بگیره. این در حقیقت از مهمترین اجزای هویت ایرانی است. هیچ ربطی به مردم استان فارس یا مردم استان خراسان یا مردم یزد و کاشان نداره، بخش از هویت ایرانی است. همینطور که نوروز از هر جای آغاز شده باشه مال همه ایرانیان. بنابراین وارد شدن به بحث آپارتاید که اون کارهای انحرافی است، همچنان که بحث ریسیسمه. ما در ایران هیچ وقت شما سراغ نداری نمیبینی که مثلا تبعیض نسبت به هموطن ترکمنمون انجام شده باشه. جمهوری اسلامی هموطن ترکمن رو ممکنه چون سنی هست در جاهای مورد تبعیض قرار بده، ولی هموطن سنی ما اگه تربت جامی هم باشه که خب ترکمن نیست بلکه ظاهر آریایی هم داره، اون هم همین گونه مورد تبعیض جمهوری اسلامی قرار میگیره. در نتیجه ما داریم صحبت می‌کنیم راجع به اصطلاح، نه راجع به واقعیت جامعه امروز که مسئله تبعیضات مذهبی است. هموطن ترکمن من و شما نه در دوره پهلوی نه امروز واسه ترکمن بودنش و اینکه به هر حال از قبایل آلتاییک و قبایل زرتشت مورد تبعیض قرار نگرفته، هموطن عزیز من و شما بوده، الان می‌بینید پست دولتی داره، نمیدونم بازیکن شاخص تیم ملی فوتباله، بازیکن شاخص تیم ملی والیباله. اصلا این صحبت ها در ایران نبوده. شما در زمان رضا شاه کبیر یا محمد رضا شاه فقید هیچ وقت جایی شما سراغ ندارید تبعیض مثلا علیه هموطنان عرب تبار ما انجام شده باشه. امروز هم که خب به هر حال مطمئنا علیهشون تبعیضی نیست، جمهوری اسلامی که به هر حال خودش مدت ها ایرانی بودن رو میکوبید و برای این کار به خاطر اینکه برها به مذهبش پناه ببره خیلی هم به زبان عربی و عرض کنم خدمتون سنت عربی بها میداد، ولی ما کلن یه همچین حالتی نداشتیم. ما تجربه ریسیسم نداشتیم در ایران، نه در دوره معاصر، نه 400 سال پیش، نه 700 سال پیش. هیچ وقت سراغ نداریم بگن آقا زدن ترکمن ها رو قتل عام کردن چون ترکمن بودن، یا زدن فرض کنید اعراب رو یا عرب تباران یا عرب زبان ها رو در خوزستان کشتن چون عرب بودن. نیست همچین چیزی، نه گزارشی شده نه واقعیتی است. ما چرا باید به خاطر تجربه ای که مثلا در امریکا وجود داشته تا پیش از این که بردهداری در این کشور ور بیفته، ما خودمون رو وارد در حقیقت بحثایی بکنیم که پیشینه تاریخی در کشورمون نداره؟ ریسیسم یا نجات ستیزی یا به قول اشتباهی که امروز میگن نجات پرستی، یک
ویژگی است که در امریکا خب وجود داشت، خیلی هم مطلب اساسی بود، ادامه هم پیدا کرد و به گرفتاری های انجامی، اول بردهداری بر افتاد، بعدا اینجا جنبش مدنی بود و نهایتا سیاه‌پوستان تونستن که حقوق شهروندیشون رو بگیرن مثل بقیه مردمی که توی مملکت زندگی میکنن، همچنان که سرخپوستا گرفتن. بنابراین ریسیسم یه تجربه تلخی در امریکاست و چون ازش آموختن امروز میگن ریسیسم بده و درست هم میگن. ولی ما چرا اینو برمی داریم میبریم تو جامعه ایران مرتب عنوان میکنیم؟ ما ریس نداریم در ایران که میخوایم حالا بریم بهش بپردازیم. اگر یکی 1400 سال هموطن من و شما سو عرب تباره، خب ایرانی شده دیگه. حتی اگر رئیسش هم فرق بکنه، دی ان اش هم فرق بکنه، برای ما هم قد اینا نیست که یه هموطن ما در چه میدونم رشت و لاهیجان. تا موقعی که به میهنش علاقه منده، تا این موقعی که خودشو ایرانی میدونه، فرقی برای ما نداره. در نتیجه ما به عنوان یه جریانی که خودمون یه جریان ایرانگرا و از این بابت کاملا رادیکال میدونیم، به هیچ روی نه تنها ریسیست نیستیم، بلکه اصلا پیش آوردن بحث ریسیسم رو در مورد ایران یه مبحث احمقانه میدونیم که هیچ پیشینه تاریخی نداره، هیچ گرایش درون جامعه نداره. ما شما حساب بکنید 4 تا بدبخت بیچاره از جنگ زده از افغانستان میامدن که خب خیلی هاشون به هر حال با ما هم تبارن، هم زبانن، همسایه‌مونن. مردم ما به اینا بد میکردن به خاطر حالا برخی از مردم ما واسه حالا یه مقدار کم شعوریشون، یه مقداری اینکه پرورش خوب پیدا نکرده بودن. خواهی قرار بود ما ریسیست باشیم، دستی که با افغان ها که نباید رفتار رو میداشتیم. رفتار زشت یه آدم با یه مهاجری که از سرزمین هم تبار و هم زبانش اومده، این بر میگرده و عدم پرورش و ناآگاهی اون فرد. اگر که اون طرف از نپال اومده بود یا از فیلیپین اومده بود باش بعد رفتاری میشد، میگفت بله مردم ایران ریسیسته. ولی وقتی همین رفتار دارن با یه نفر اگر تاجیکستان هم میاد برخی افراد میکنن، این نشانه کمشعوری بخش از جامعه است، هیچ ربطی به مبحث ریسیسم نداره. و سومی و پایانی آخری در حقیقت که میخواستم تو این آموز گفتار بهش بپردازم، مسئله راست افراطی است. اصولا من یه بار تو همین کارگروه اندیشه یا آموز گفتاری داشتم، فکر می‌کنم تو تلویزیون هم صحبت کردم در مورد این که ما در جنبش رنسانس ایرانی، نوزای ایرانی، خودمون رو با چپ و راست غربی مقایسه نمی‌کنیم، بگیم ما مثلا به چپ نزدیکیم یا به راست نزدیکیم. نه واسه اینکه چپ بده راست خوبه یا راست بده چپ خوبه، نه، برای اینکه واقعا اگه بخوایم که به کنه و ژرفای ایرانگرایی نگاه کنیم، نمیشه تطبیقش داشت کامل با باورهای راستگرایان یا چپگرایان در باختر زمین. برای مثال خدمتتون عرض میکنم، در ارتباط با محترم دانستن مالکیت خصوصی، خب ما در فضای ایرانگرایی، در رنسانس ایرانی، مالکیت خصوصی محترم میدونیم. از این نظر میشود گفت نظر اقتصادی ما میتوانیم اندکی راست باشیم، راستگرا منظور میده. ولی از سوی دیگر وقتی شما نگاه میکنی به خدمات اجتماعی و به خدمات بهزیستی که در دوره ساسانیان داده میشده به مردم، به طبقات فرودست، رسیدن به بچه های بی بضاعت، رسیدن به خانم هایی که همسرشون از دست داده بودن، آباد کردن زمین های بایر، وام دادن به بازرگانانی که زمین خوردن، به صنعتگرایی که زمین خوردن، همه اینا داره از خودش یه مقداری اقتصاد نیمه سوسیالیستی رو هم نشون میده. اینکه دولت باید نظارتی داشته باشه بر کار تولید و مصرف در جامعه و اقتصاد رو نظارت بکنه، نه که خودش کار اقتصادی بکنه، بلکه نظارت بکنه که مطمئن باشه عدالت اجتماعی وجود داره یا داد در جامعه برقراره. این 100% یکی از اصول ایرانگرایی است. بنابراین از این نظر که یکی ممکنه بگه پس ما از دید اقتصادی اندکی هم چپگرا میتونیم باشیم، از این نظره که ما نمیتونیم واقعا بگیم ما راست هستیم یا چپ هستیم. ولی از بود
گرایش به بنیادهای ملی و هویت ملی و امنیت مرزها و یک پارچگی کشور و یگانگی ملت و مخالفت جدی و تمام عیار با هر بحثی مانند خودگردانی و خودمختاری و فدرالیسم از هر نوعش، از این نظر ما کاملا یه راست رادیکالی، درسته؟ خب این که میآیند تو غرب میگن راست افراطی، چرا میگن؟ این چیزیست که چپ ها و لیبرال ها درست کردن، چون نمیتونن بگن فلانی راست باید حذف بشه یا باید ممنوع بشه تو جامعه، چون به هر حال خلاف قواعد بازی در غرب دیگه. شما باید در غرب بپذیرید که احزاب چپ و راست و میانه میتونن رقابت کنن با هم، روزنامه‌نگار چپ و روزنامه‌نگار راست باید بتونن بنویسن. بنابراین اینا نمیتونن بگن فلان جریان یا فلان طیف فکری راستن باید حذف بشن. در غرب میان سراغ مخالفانشون میرن میگن اینا راست افراطی ان، راست رادیکال ان، و این بهترین به اصطلاح حمله است برای لیبرال ها و چپ ها که یه مجوز اخلاقی صادر کنن که عملا باید اینها رو تو جامعه منهدم کرد. حالا این از کجا آمده؟ یه تجربه داره غرب از جنگ دوم جهانی و از جنگ اول جهانی. جنگ اول و دوم جهانی رو پس از پایان جنگ متفقین که برنده های جنگ بودن و خب افکار عمومی جهان رو تا حدی تحت تاثیر قرار میدادن، به ویژه فضای روشنفکری رو، امریکا، انگلستان و فرانسه، اومدن گفتن آقا جنگ رو ناسیونالیست ها رو انداختن، بعد انگوش میذاشتن دیگه. فرض کنید هیتلر بوده، موسولینی بوده و جنگ جهانی اول هم یه ناسیونالیست سرب تیراندازی میکنه به ولایت اتریش و اون به اصطلاح جرقه آغاز جنگ جهانی یکمی. اینگونه تمام آغاز جنگ، ادامه جنگ، پایان جنگ، جنایت‌های جنگی رو همه رو متوجه به اصطلاح اونایی کردن که گفتن اینها راستگرا بودن، ناسیونالیست بودن، یا نخواستن عنوان کنن یا این مطلب کمتر باز شد که در جنگ خیلی خیلی بیش از احساسات ناسیونالیستی اون چیزی که عامل جنگ بوده مسئله دسترسی به بازار مصرف، به معادن مواد اولیه جهانی، منابع انرژی و توسعه بازرگانی و در حد فاصله دو جنگ هنوز مسئله استعمار، استعمار کهن منظورمه، گرفتن کلونی و این گونه مسائل بوده. یعنی انگیزه ها بیش از این که انگیزه احساسی و ملی باشه، صد برابر اون انگیزه های اقتصادی بود. کسانی که جنگ رو آغاز کردن واقعا اون دانشجو سرب نبود. کسی که جنگ آغاز کرد فلان نمیدونم کشاورز آلمانی یا فرانسوی که علاقه مند به کشورش بود نبود، بلکه کسانی بود که پشت پرده میدونستن که چه عواملی باید کنار هم قرار بگیرن که یک جنگ بزرگ خانمانسوز آغاز بشه. خب عوامل هم آماده بود دیگه، در آلمان هم یه حزب تند گسترشگرا به قدرت رسیده بود، حزب نازی، و در شوروی هم همزمان یک دیکتاتور خوناشام بسیار بسیار مخوف به نام استالین به قدرت رسیده بود که چند میلیون از خود مردم خودش رو سر به نیست کرده بود. اگر قرار بود این جنگ فقط نتیجه برخورد ناسیونالیسم چند کشور با هم باشه، استالینی که پیش از جنگ در روسیه هموطنان خودش رو سر به نیست کرده بود، چند میلیون از اونا، اون که دیگه اسمش ناسیونالیسم نیست، ایشون که انترناسیونال بود. بنابراین باز هم تجربه یاد تلخی که غرب از اوایل و اواسط سده بیستم داشت که جنگ اول و دوم جهانی بود، و آمد وارد مباحثی کرد که در غرب معنا میداد. این که آقا باید مواظب باشیم راست افراطی به قدرت نرسه، بله، ولی چپ افراطی چی؟ لیبرال افراطی چی؟ مگه لیبرال نمیتونه افراطی باشه؟ مگه چپ نمیتونه افراطی باشه؟ ولی هر کدوم از اینها را ما با در نظر بگیریم برمیگرده به تجربه غرب. ما در ایران جریانی رو که به عنوان راست بیاد و در ایران باعث و بانی ویرانی و آتش و مرگ و خون بشه ما نداشتیم. ما شما تصور بکنید جریان راستگرا چی بود؟ خب ملیگرایی یه مقداری در انقلاب مشروطه بروز کرد تا حدی،
در دوره رضاشاه به اوج کشیده شد. ملیگرایی ایرانی در دوره رضاشاه، ایرانگرایی کاملا در خدمت سازندگی بود. نه رضاشاه با کسی دشمنی کرد، نه ایران در اون زمان تبلیغات منفی علیه ملتی میکرد، نه به دنبال این بود که با همسایگانش جنگ ایجاد کنه، با همسایه شمال غربیش با ترکیه صمیمانه ترین روابط رو برقرار کرد، با کشورهای همجوار به توافقات مرزی رسید، با افغانستانی که همسایش بود کنار اومد، حتی زمان رضا شاه روابط محترمانه با شوروی برقرار شد. اوج دوران ناسیونالیسم در ایران دوره رضا شاهی شما دارید میبینید، یه دوره است که جز سازندگی و ساخت و ساز هیچی منفی برای این کشور نداشته، همش مثبت بوده. دوره محمد رضا شاهی خب دوره است که از نظر ناسیونالیسم ایرانی اون شدت دوره رضا شاهی رو نداره، ولی به هر حال دوره است که به خاطر منافع ملی محمد رضا شاه به دنبال تشکیل اوپک میره، اوپک تشکیل میشه، درآمد ایران از یک واقعا نزدیک به صفر میرسه به یه درآمد افسانه‌ای، رشد ناخالص ملی در ایران برای 6 سال متوالی دو رقمی میشه، جز چند کشور بزرگ در حال توسعه با شتاب بسیار بالا در میاد. به هر حال اون چیزی که لازم بوده در الوندرود حق و حقوق ما تامین میشه، عراق سر جاش نشسته میشه، بازم اینجا ملیگرایی در خدمت ایران بوده. در جهت ملی شدن صنعت نفت دوباره ناسیونالیسم ایرانی گل میکنه، این بار احساسات ضد انگلیسی بروز میکنه، ولی شما توی همچین جریان نمیبینی که مثلا مردم ریخته باشن این سری انگلیسی رو قتل عام بکنن، یا مثلا به یک زن و بچه انگلیسی تو خیابون توهین کنن، با اینکه انگلیسی ها موقع در خوزستان پر بودن. اینا رو محترمانه عذرشون رو میخوان، سوار کشتی و هواپیما میشن از ایران میرن و نفت ملی میشه. بازم یه اقدامی در جهت منافع ملی ایران بدون خشونت، بدون ابراز تنفر از مردمان دیگری. بعدم که خب تو جریان جنگ ایران و عراق باز همین ناسیونالیسم اومد به کمک ایران برای حفظ چارچوب کشور. بنابراین هر چی که دارین نگاه میکنید، ما پیشینه ویرانگری و تخریب و سیاهکاری و آدمکشی و ترور رو بگیر و ببند از اون چیزی که در غرب بهش به عنوان طیف راست میگن نمیبینیم در ایران. چرا الان باید یه ده بگن ما از برآمدن ناسیونالیسم افراطی در ایران نگرانیم؟ چرا نگرانه؟ رو کدوم پیشینه؟ رو کدوم خرابکاری؟ رو کدوم آدمکشی؟ چرا اون چیزی که به نوعی حالا درست و نادرستش به ما فعلا ربطی نداره پیوند داده میشه به عمل کرده به اصطلاح ناسیونالیسم افراطی در غرب، شما میانی اونو عمومیتش میدین و به فضای ایران اعمالش میکنین؟ ما اگر آدم های ناسیونالیستی بودیم، اگر ما ایران گرای شش دنگ بودیم، اگر ما ملت این گونه بودیم که خوش شوربختانه نیستیم، یه جمعیت 700-800 هزار نفره راه نمیافتاد، در حالی که هنوز بخشی از استان کرمانشاه خرابه به خاطر زمین لرزه، راه بیفتن برن به پابوس فلان امام در کربلا، فلان امام عرب. اگر ما ملت ایران گرایی بودیم، اگر ما ناسیونالیست ششتون بودیم، اگر اصلا کاش که ناسیونالیسم افراطی بودیم و مردم ما هر سال 200-300 هزار نفر راه نمیافتادن برن ثبت نام کنن برای حج واجب و نمیدونم حج عمره و این جریانات، برن به زیارت الله مدینه و مکه. منظور من این است که ما اصلا نیستیم، ای کاش بودیم، ای کاش بودیم و همون باعث میشد که کشورمون رو میگرفتیم، میساختیم، درستش میکردیم و از این نکبت بیرون میامدیم. تازه ما به دنبال این هستیم که اون فضا رو بسازیم، یعنی ناسیونالیسم ایرانی شکوفا بشه در قالب خیلی والاش به صورت ایرانگرایی و این بتونه کشور نجات بده. تمام کوشش ما تو این 5-6 سال گذشته در جنبش رنسانس ایرانی همین بوده. در پایان سخن اینو میخواستم بگم که یه مقدار این مطلب حوصله میخواد و انرژی میخواد، ولی جایی اگر دیدید که کسی در مورد راست افراطی، در مورد برآمدن خطر نمیدونم نژاد پرستی در ایران و این گونه مسائل داده سخن میده، اون هموطن رو اگر آدم بد سرشتی نیست و داره از روی همینجوری اظهار فضلهای روشن فکر معابانه داره بیان میکنه، بگید که آقا اینها تحت هیچ عنوان در جامعه ایرانی موضوعیت نداشته، این بحث‌ها تجربه تاریخی ما نیست و بی خود و بی جد همچین نگرانی مطرح نکنید. بکوشید اتفاقا
روح میهندوستی و ملیگرایی در ایران بالا بگیره که بتواند باعث و بانی بشه که ما این تفکر و ایدئولوژی وارداتی رو بتونیم یه بار برای همیشه در ایران منزویش کنیم و به طور بنیادی و پایه‌ای از این وضعیت که گرفتارشیم بیرون بریم. خیلی سپاسگزارم از توجه شما.